تو 3 جلسه گذشته اومدیم در مورد فلسفه و اهمیت کمانش موضعی با هم دیگه صحبت کردیم و در درجه اول اومدیم مقاطع خودمون رو که تحت فشار قرار می‌گرفتن رو به 2 دسته اصلی تقسیم بندی کردیم. مقاطعی که تحت فشار محوری محض قرار داشتن که عموماً ستون‌های ما می‌شدن و اومدیم اجزای اون رو که بالها و جان اون بود رو به اجزای لاغر و غیر لاغر تقسیم بندی کردیم. به همین ترتیب ما موقعی که سراغ مقاطع خمشی می‌رفتیم می‌دیدیم که اجزایی از اون که تحت فشار ناشی از خمش قرار گرفتن، حالا عموماً اگر اون لنگر خمشی ما مثبت باشه، بال بالایی و قسمتی از جان ما میتونستن تحت کمانش موضعی ناشی از اون فشارها قرار بگیرن و بر همین اساس اومدیم مقاطع و اجزای خمشی خودمون رو تقسیم کردیم به اجزای فشرده، غیر فشرده و لاغر. موقعی که سراغ طراحی لرزه‌ای میریم، خب ما انتظار تغییر شکل‌های بیشتری رو از اجزای مقاطع خودمون داریم. کل این مطالب که توی این 3 جلسه گفتیم و توی این محدوده قرار می‌گرفتن تا موقعی که به لاندای MD میرسن که حالا جلوتر در موردش صحبت می‌کنیم، مربوط میشن به شکل پذیری‌های معمولی که ما از مقطع خودمون انتظار داریم. اما خب همونطور که می‌دونید توی طراحی‌های لرزه‌ای هر قدر که ما شکل پذیری متوسط و ویژه رو از اون سازه و مقطع و جزئی که توی سازه خودمون داریم استفاده می‌کنیم رو داشته باشیم، لازم هست که اون فشردگی مقطع ما بیشتر بشه تا انتظار تغییر شکل‌های پلاستیک بیشتری رو بتونیم از اون داشته باشیم. بر همین اساس توی این جلسه که جلسه 4 از فصل دوم ما هست، میام در مورد الزامات لرزه‌ای اجزای مقاطع با هم دیگه صحبت می‌کنیم و در نهایت هم میام در قالب یک مثال کلیه مطالبی رو که توی 3 جلسه گذشته و این جلسه یاد گرفتیم میایم جمع‌بندی می‌کنیم و کلیه اون جداول فصل‌های قبلی و فصلی که توی فصل 10 مبحث دهم ما هست که در مورد الزامات لرزه‌ای با هم صحبت کرده کنار هم دیگه قرار میدیم و در قالب یک مثال میایم وضعیت کمانش موضعی یک مقطع آی شکل رو تحت فشار ناشی از خمش با هم دیگه بررسی میکنیم. من محمد هستم، اینجا هم کانال یوتیوب سیویل تیره هست. من سعی میکنم هر چیزی رو که برای خودم علامت سوالی هست توی رشته عمران بیام و اینجا براتون اول برم خودم دنبالش بگردم و مطالب رو پیدا بکنم، منسجمش بکنم و اینجا بیام برای شما هم بگم و امیدوارم که برای شما هم مفید باشه. اگر دوست دارید از این مطالب استفاده بکنید و از بنده هم حمایتی کرده باشید، مهمترین کار این هست که توی این کانال سابسکرایب بکنید. اگر هنوز توی کانال اینستاگرام و تلگرام هم عضو نشدید حتما این کارو بکنید. فایل پاورپوینت جلسات رو من توی کانال تلگرام براتون قرار میدم که بتونید به اونها هم دسترسی داشته باشید. خب موقعی که سراغ صفحه 260 مبحث دهم خودمون میریم میبینیم که اومده و مقاطع رو از منظر شکل پذیری برای ما تقسیم بندی کرده. ما به طور کلی حالا طبق این چیزی که براتون این پایین آوردم و توی جلسات قبلی در موردش صحبت کردیم، در مورد اجزای فشرده، غیر فشرده و لاغر، مربوط میشد به شکل پذیری های معمولی. یعنی موقعی که ما میایم اون سازه خودمون رو برای شکل پذیری های معمولی طراحی میکنیم و انتظار تغییر شکل های معمولی از اجزای اون و مقاطع خودمون داریم. هر قدر که ما بخوایم شکل پذیریش اون سازه ما بیشتر بشه، خب توی بحث کمانش موضعی لازم هست که یک سری الزامات بیشتری رعایت بکنیم. به همین ترتیب هست که موقعی که ما میرفتیم و میخواستیم طراحی رو توی ایتابس شروع بکنه نرم افزار برامون انجام بده، می اومدیم و اون شکل پذیری رو میگفتیم برای ما اینترمدییت در نظر بگیر، یا می اومدیم میگفتیم شکل پذیری ما اسپشیال باشه تا بیاد و طراحی رو برای ما انجام بده و اون کنترل های لازم رو بر اساس اون چیزی که براش مدل کردیم انجام بده و به ما در نهایت این رو گزارش بکنه که آیا اون مقطعی که ما انتخاب کردیم آیا اون شکل پذیری متوسط یا ویژه رو برای ما تعمین میکنه و یا نه، که یکی از پارامترها همین کمانش موضعی هست. خب اعضای با شکل پذیری متوسط و زیاد قابل استفاده در سیستم های باربر جانبی لرزه‌ای باید الزامات این بخش را تعمین بکنند.
توی قسمت 10.3.2.7 برای ما گفته که محدودیت‌های نسبت پهنا به ضخامت مقاطع اعضای فولادی و مختلط با شکل‌پذیری متوسط که اون اعضای با شکل‌پذیری متوسط و زیاد عموماً منظور ما تیرهای قاب‌های خمشی متوسط و ویژه و یا مهاربندهایی هست که داریم توی قاب‌های خمشی خودمون استفاده می‌کنیم. برای این اعضا که انتظار شکل‌پذیری‌های متوسط و زیاد از اونها رو داریم، در رابطه با کمانش موضعی بالها و جان اونها ضوابط سختگیرانه تری رو داریم نسبت به اون چیزی که توی فصل 10.2 مبحث دهم خودمون داشتیم. به همین منظور برای اعضای با شکل‌پذیری متوسط و زیاد اون نسبت پهنا به ضخامت ما نباید به ترتیب از لاندای MD یا همون مدیوم که مدیوم داکتیلیتی منظورش هست و یا های داکتیلیتی بیشتر بشه که توی جدول صفحه 261 تا 265 برای ما اونها رو آورده. به همین ترتیب اگر ما بتونیم لاندای MD و لاندای HD رو تعیین بکنیم بر اساس جداولی که برامون اومده، میتونیم بیایم تعیین بکنیم که اون بال مقطع ما آیا فشرده لرزه‌ای ویژه هست یا متوسط و یا طبق همین چیزی که روی نمودار براتون نشون دادم فشرده معمولی، غیر فشرده و یا لاغر هست که توی این جلسه کامل در موردش صحبت میکنیم. خب جداولی که توی صفحه 261 تا 265 برای ما مبحث دهم آورده در مورد همین مبحث الزامات لرزه‌ای هست که برای اجزای مختلف داریم. در درجه اول خب من نمیخوام کامل بیام در مورد کلیه این ردیف ها براتون صحبت کنم، صرفا یک دید کلی بهتون میگم و بعدا موقعی که سراغ حل تست و تمرین رفتیم میام به تفکیک در مورد هر کدوم از این ردیف ها با هم دیگه صحبت میکنیم توی سوالات مختلف. اما خب یک سری نکاتی هست که من لازم میدونم همینجا براتون بگم که یک دید اولیه و کلیه نسبتا خوبی راجع به قضیه پیدا بکنید. در درجه اول اگر به تایتل این جدول ها دقت بکنید، برای ما گفته که در اجزای فشاری اعضای با شکل‌پذیری متوسط و زیاد و برای ما دیگه نیومده تفکیک بکنه در اجزای فشاری به عنوان مثال ستون ها یا اجزای فشاری مقاطع خمشی یا اجزای فشاری مقاطع مختلف. کل اون چیزهایی که ما قبلا به تفکیک در موردش صحبت کردیم توی جلسات گذشته رو توی همین جداول برای الزامات لرزه‌ای همه رو با هم دیگه آورده. نکته دوم این هست که ردیف اول و دوم برای اجزای با یک لبه مقید هست و ردیف های 3 تا 13 مربوط به اجزای با 2 لبه مقید هستند. یک نکته کلی و اساسی که در مورد این جداول وجود داره و اگر اون رو متوجه بشید خیلی راحت تر میتونید با اونها کنار بیاید، این هست که توی این 3 تا جدولی که من اینجا براتون آوردم به طور کلی اومده مقاطع ما رو توی 4 تا دسته‌بندی مختلف قرار داره: تیرها، ستونها، اجزای مهاربندی و تیرهای پیوند که جلوتر در موردش صحبت میکنم. میایم و اگر ما این تفکیک 4 تا رو داشته باشیم و بیایم ببینیم که هر ردیف مربوط به کدوم یکی از اونها میشه، فهم این جداول برامون راحت تر میشه. ردیف 1، 2 و 11، 12 و 13 به طور کلی هم شامل تیرهاش، هم شامل ستونها و هم شامل اعضای مهاربندی میشه که خب در مورد محدودیت های هر کدوم از اونها که ما بخوایم شکل پذیری متوسط یا زیاد داشته باشیم در مورد اونها با ما صحبت کرده. هر قدر حالا من جلوتر میرم این قضیه براتون شفافتر میشه. در درجه اول میپردازیم اون تفکیکی که در مورد مهاربندها وجود داره. اگر خواست اون سوالی که از ما پرسیده شده یا به طور کلی میخوایم یک مسئله رو بررسی بکنیم برای خودمون، اگر با مهاربندها سر و کار داشتیم و توی حالا عنوان سوال برای ما اگر در مورد بالها سوال پرسیده بود، بال مهاربندها، خب باید بیام سراغ ردیف اول. و اگر در مورد جان مهاربندها بود، حالا چه از
مقاطع قوطی شکل استفاده شده بود و حالا چیزهایی که خودتون میتونید بخونید بالشون بود، جان اونها بود. اگر یک مقطع دایره تو خالی داشتیم و یا مقاطع پر شده‌ای که حالا چه SSS بودن چه مقاطع جعبه‌ای که حالا مقاطع جعبه‌ای رو شکلش رو اینجا برای ما نیاورده، باید رجوع بکنیم به این ردیف‌ها. یک نکته مهمی که وجود داره و حالا اختلافی هست بین جدولی که مبحث دهم ما آورده و اون چیزی که توی AISC 341 اومده. AISC 341 اومده بر اساس همون مطلبی که من براتون گفتم جدول‌های خودش رو آورده. یعنی اومده اگر مقطع ما که داریم استفاده میکنیم توی قاب خمشی خودمون مهاربند هست، اومده و جداول مهاربندها رو تفکیک کرده. یعنی اومده ردیف 3 4 11 12 و 13 رو کلا همشون رو یه جا برای ما آورده که این تقسیم بندی خیلی خوب هست و موقعی که سراغ تیرها و ستونها رفته برای اونها جداول جداگانه آورده. خب به این صورتی هم که مبحث دهم ما آورده یک حسن‌های دیگه داره، ولی خب من اون چیزی که توی AISC 341 هست رو ترجیح میدم. خب در درجه اول متوجه شدیم اگر ما با مهاربندها سر و کار داشته باشیم باید بریم سراغ ردیف 3 4 11 12 و 13 و اگر خب برای تیرهای اونها باشه خب ردیف 1 و 2 همونطور که براتون گفتم. بعد از اون اگر ما با تیرها یا ستونهای سر و کار داشته باشیم که تحت تنش فشاری یک نواخت ناشی از خمش باشند، بار محوری یا ترکیب بار محوری و خمش، و حالا اون چیزهایی که توی ردیف ششم برای ما آورده، لازم هست که بیایم و از ردیف پنجم و ششم استفاده بکنیم و همینطور برای بال اونها مجددا ردیف 1 و 2 و اگر مقطع پر شده داریم که تحت فشار محوری و حالا تحت خمش قرار گرفتن اون مقطع توپر ما، لازم هست که از ردیف 12 و 13 استفاده بکنیم. یک نکته‌ای که وجود داره این هست که حالا نسبت به ویرایش قبلی ما RY رو توی این جداول می‌بینیم که اضافه شده که حالا توی اسلایدهای بعدی در موردش صحبت کنیم که تنش مورد انتظار مصالح اسمش رو میذاریم و با RY نشونش میدیم. و نکته دیگه هم که وجود داره در مورد CA هست که می‌بینید اگر CA ما از یک مقداری کوچکتر باشه اون لاندای MD ما از یک رابطه‌ای به دست بیاد و همونطور اگر بزرگتر باشه مجددا لاندای MD ما و لاندای HD ما از این روابط که اینجا اومده به دست میاد که در مورد CA هم توی اسلاید آخر باهاتون صحبت میکنیم. بعد از اون هم خب ما تیرهای پیوند رو داریم. در مورد تیرهای پیوند پیشنهاد میکنم برای اینکه حالا بحث خودمون منحرف نشه، اگر علاقه‌مند هستین خودتون برید و یک سرچ کوتاهی توی اینترنت بزنید تا متوجه بشین تیرهای پیوند چی هستن و همینطور در مورد مقاطع شمع‌های اچ شکل که متوجه بشین کاربرد این تیرهای پیوند یا شمع‌های اچ شکل کجا هستن و چه مواقع ما میایم از اونها استفاده میکنیم. این کلیت چیزی هست که ما باهاش سر و کار داریم و لازم هست که ما این تفکیک ذهنی رو برای خودمون داشته باشیم تا بتونیم هر سوالی از ما بشه و هر موقع نیاز داریم که بیایم الزامات لرزه کمانش موضعی رو بررسی بکنیم توی مسائل خودمون، بدونیم که چطوری باید به این جداول مراجعه بکنیم. توی این اسلاید میخوام بیام و یک مثالی رو براتون حل بکنم تا در قالب اون از کلیه مطالب این جلسه که جدول‌هاش رو براتون آوردم و جداول صفحه قبلی با هم دیگه استفاده کرده باشیم. برای همین میایم وضعیت بال مقطع آی شکل تحت فشار ناشی از خمش رو با هم دیگه بررسی میکنیم. خب طبق اون چیزی که ما قبلا برای خودمون داشتیم میدونیم که اگر شکل پذیری معمولی رو از اون مقطع آی شکل خودمون انتظار داشته باشیم، خب اون رو به لاغر معمولی، غیر فشرده و فشرده تقسیم بندی میکردیم که اون مرز ما لاندای آر و لاندای پی بود و همینطور خب توی این جلسه یاد گرفتیم که ما اگر بخوایم فشرده لرزه‌ای متوسط باشیم بعد اون لانده ما از لانده MD کوچکتر باشه و اگر فشرده لرزه‌ای ویژه میخوایم باشه باید از لانده HD کوچکتر باشه. در درجه اول میایم و مراجعه میکنیم به مطالب همین جلسه. توی
همون ردیف اول اگر دقت بکنید و حالا به اون جداول مراجعه بکنید، میبینیم که اگر ما بخوایم شکل پذیری زیادی را از اون بال مقطع آی شکل خودمون که تحت خمش قرار داره انتظار داشته باشیم، باید بیایم و با این مقدار کنترلش بکنیم که 0.3 رادیکال ای به آر وای اف وای هست. توی مقاطع آی شکل نورد شده آر وای ما 1.15 هست که جدولش رو توی اسلاید بعدی براتون میارم. و خب فولادهایی هم که استفاده میکنیم اگر ردش رو ST235 در نظر بگیریم و اینجا جایگذاری بکنیم، در نهایت میبینیم که لاندا HD ما مساوی 7.99 میشه که خب دیگه قطعا مفهومش رو خودتون میدونید. و اگر ما انتظار فشرده بودن لرزه‌ای متوسط یا شکل پذیری متوسط رو داشته باشیم، از اون تیر یا مهار بندی که داریم توی قاب خمشی خودمون استفاده میکنیم، باید بیایم و از این ستون ردیف یک استفاده بکنیم که اگر مقادیر رو 2 مرتبه جایگذاری بکنیم میبینیم که لاندا امدی ما میشه 10.11. به همین ترتیب اگر سراغ جلسات قبلی خودمون بریم و جلسات قبلی، میبینیم که مرز فشرده و غیر فشرده ما که همون لاندا پی بود از این رابطه به دست میاد که میبینیم اختلافی که اینجا ما داریم همین آر وای هست. ما میرسیم به مقدار 11.8 و لاندای آر ما طبق همین چیزی که توی ردیف دهم برای ما آورده شده بود، توی حالا فکر کنم صفحات 57 و 8 بود، مقدارش 29.17 به دست میاد که من سعی کردم حالا در قالب یک مثال این رو براتون بگم که کاربرد این جداول رو خیلی بهتر متوجه بشید. در نهایت میخوام خب همونطور که براتون گفتم در مورد تنش مورد انتظار با هم دیگه صحبت بکنیم. پارامتری هست که خیلی اهمیت داره در مورد فلسفه اون و اینکه اصلا چرا میایم از اون استفاده میکنیم موقعی که سراغ طراحی اتصالات و به طور خاص الزامات لرزه‌ای میریم کاملا صحبت میکنیم. اما من سعی کردم بند مربوط به اون از آیین نامه رو براتون بیارم که در مورد تنش تسلیم مورد انتظار فولادها هست که حالا خودتون میتونید اون رو بخونید که برمیگرده آر وای که نسبت تنش تسلیم مورد انتظار به تنش تسلیم مشخصه فولاد ما هست. تنش تسلیم مورد انتظار که با اون رو با اف وای اکسپکتید نشونش میدیم یا ای اف وای ای با اون رو نشون میدیم موقعی که ما اون عضو ما که حالا عموما تیرها هستن که ما انتظار داریم به صورت فیوز عمل بکنن توی قاب‌های خمشی که حالا اتصالات گیردار رو برای اونها فراهم کردیم، موقعی که تحت زلزله قرار میگیرن و توی عملکرد واقعی قرار میگیرن تحت حالا اون زلزله‌ای که به اونها وارد شده، تنش تسلیمی که بهش میرسن یک مقدار بیشتر از اون چیز هست که توی آزمایشگاه ما اومدیم اون مقطع خودمون یا اون فولاد خودمون رو مورد آزمایش قرار دادیم و مقدار اون بر اساس اون مقطعی که داریم استفاده میکنیم و همینطور شکل مقطع و همینطور اون روند تولید فولاد ما یک مقدار بیشتر از اون چیزی هست که توی آزمایشگاه به دست آوردیم که حالا میگم در آینده بیشتر در موردش صحبت میکنیم که همونطور که توی اسلاید قبلی دیدیم اگر مقطع ساخته شده ما نورد شده باشه باید بیایم از 1.2 استفاده بکنیم و در نهایت خب میرسیدیم به همون اعدادی که براتون گفتم. و خب در مورد CA هم توی صفحه فکر میکنم 266 برای ما گفته که از چه رابطه‌ای به دست میاد. عموما توی حل مثال ها و حالا تست هایی که توی آزمون محاسبات میاد توی صورت مسئله به ما CA رو میدن، اما خب من سعی میکنم موقعی که سراغ طراحی فشاری و طراحی های خمش رفتیم بیام و در قالب یک مثال کامل بیایم CA رو خودمون حساب بکنیم، چون موقعی که بخوایم CA رو حساب بکنیم کلیه پارامتراش مشخص هستن به غیر از اون مقاومت محوری مورد نیاز که خب نکته داره به دست آوردن اون و بر اساس اون PR میتونیم بیایم CA رو به دست بیاریم و در نهایت بریم اون لاندای MD و لاندای HD رو باهاش محاسبه بکنیم.
امیدوارم که مطالب این جلسه براتون مفید بوده باشه. انشاءالله از جلسه آینده هم میریم سراغ حل تست و تمرین هایی که مربوط به مبحث کمانش موضعی میشن. احتمالاً 2-3 جلسه فقط میام با هم دیگه حل تست و تمرین رو خواهیم داشت. ازتون میخوام که اگر این ویدیو رو دوست داشتید براش لایک بزنید. لایک دادن شما باعث میشه که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره و آنها هم بتونن بیان توی این کانال و از این مطالب استفاده بکنن. اگر ویدیو رو و این کانال رو با دوستانتون هم به اشتراک بذارید خیلی خیلی ازتون ممنون میشم. همین الان لینک جلسه‌ای که مربوط به حل تست‌ها و تمرین‌ها هست رو با این بالا براتون میذارم و ازتون دعوت می‌کنم که بعد از این ویدیو حتما اون رو هم مشاهده بفرمایید. تا جلسه آینده شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.